پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و دانشمندان جنی و انسیش که کلمات و حقیقت رو از جایگاه و موضع خودش تحریف میکنند. بسم الله خالق کل شیء. جلسه چهارم از سرفصل خلق و جعل رو خدمتتون ارائه میدم. اصرار دارم مطالبی که عرض میکنم آنچه را که به درد نظام سازی در انقلاب اسلامی میخورد برداشت کنید و استفاده کنید. ما قرار نیست در مباحث نظری غرق بشیم. ما قرار نیست در امور اجرائیات خودمون رو غرق کنیم. ما باید یک ظرفیت خاصی باشیم که با هر دو این حوزه ها ارتباط نزدیکی داشته باشیم و یک کلنگری داشته باشیم و از موضع بالایی ربط و ارتباط بین عناصر رو برقرار کنیم. مجدد یک نکته مهم رو تأکید میکنم. آنچه که به عنوان جعل عوام و بسیاری از ما میشناختیم اداره جعل و جعلیات در آگاهی است. عنوانی که به تقلب کردن اطلاق کردند. یکی از خیانت‌هایی است که ترجمه کنندگان کتب غربی و علوم غربی در حق این مردم، این تمدن و این نظام معرفتی انجام دادند. گفتیم کلمه بزرگترین اعجاز پیامبر اسلام است. کلمه سنگری است که نباید اجازه داد شیطان اون رو تسخیر کند. جوان مؤمن انقلابی با هست و نیست خود باید تلاش کند تا سنگرهای تسخیر شده حوزه کلمات رو مجددا به تسخیر جبهه انقلاب در بیاره و از چنگ ابلیس و سربازانش بیرون بکشه. قرآن اعجاز کلمه و کلماتی که از ثقلین وجود دارد اینها از همه معجزات بزرگترند، از همه جمادات، از همه نباتات، از همه حیوانات، از همه انسانها، از همه ملائک، از همه بزرگترند. این کلمات رو نباید بگذاریم از موضع خودش جابجا بشه. این یکی از مهمترین وظایف ماست. چرا انقدر مهمه؟ برای اینکه اگر شما کلمه رو در جای خودش نفهمید، نظام معناداری شما اشکال پیدا می کند. امتناع تفکر اتفاق می افتد. شما با مواد غلطی آشپزی فکری انجام می دهید و محصول و غذایی که تولید می کنید غلط است. در نهایت به یک فتوا، به یک دستورالعمل، به یک قاعده اشتباهی می رسید. ممکن است میلیون‌ها و بلکه میلیاردها نفر رو به اغوا بکشونید، به نیستی، به هلاکت بکشونید. حساسیت ما به کلمه مثل حساسیتمون به ناموس بسیار محکم و شدید باید باشه. هر کلمه ای رو مخصوصا در عالم جعل به راحتی پذیرش نمی کنیم. گاردمون رو محکم گرفتیم. فقط کلماتی که در نظام معرفت توحیدی شناخته شده هستند و جایگاهشون پذیرفته شده است بین عقلا و علما، اونها رو ما میپذیریم. بقیه رو کار نداریم، میندازیم بیرون. همه یونانیات، هلنیات، علوم غربی، علوم مدرن، همه اینها رو کنار میگذاریم. اساس ساخت نظام معرفتی ما کلمات معرفت توحیدی باید باشه. خب محمد علی فروغی کی بود؟ در عصر رضاخان کتاب سیر حکمت در اروپا رو نوشت. کلمه بزرگ حکمت رو بر فلسفه فیلسوفان ملحد مغرب زمین حمل کرد. یک خیانت بزرگ. با بقیه کارهاش کار ندارم. از اون طرف فلسفه خوانها به خودشون میگن عقل گرایان. عقل قرآنی در هیچ زبانی معادل نداره. شما فقط باید عقل رو در کانتکست اون متوجه بشید. عقل، عقاله، به اون بندی که عرب‌ها به دور سرشون میبندن و اصالتاً به اون تنابی که برای کنترل شتر بهش میبندند، به اون میگن عقاله. عقل از اون ریشه گرفته شده. عقل یعنی حد زدن، محدود کردن. هر آنچه را که خداوند نهی کرده باید عقل کرد، باید ممنوع کرد، باید خودمون رو و اختیارمون رو
سانسور کنیم، حد بزنیم، جلوی هواهای نفسانیمون رو بگیریم، به این میگن عقل. نه اینکه مثلا 10 تا کتاب کاپلستون رو 10 جلد کتاب کاپلستون رو یک نفر بخواند و فلسفه های دیگران رو مثلا کپی پیست کرده باشد در ذهن خودش، اسکن کرده باشد و بگوید که من عقلگرام. اصلا این دوتا معنی جدایی میدن. این دعوا در عالم جهل اتفاق میفته. شما موظفید که قضاوت بکنید و به این قضاوت روز قیامت محاکمه میشید. یا شما رو تایید میکنند و به شما پاداش میدند، یا شما رو رفوزه میکنند و بر شما عذاب هم میکنند. قضاوت یکی از اصلی ترین کارهای یک نظامسازه. از این دست خیلی کلمه داریم که در یک نهضت عمومی باید یکی یکی این کلمات رو پالایش بکنیم و پس بگیریم از دشمن و جبهه دشمن. حالا این وسط یه آقای جلودارزاده‌ای پیدا شده، یه امکاناتی بهش دادند، در صدا و سیما مرتب میاد به این سردار، به اون وزیر، به اون مسئول گیر میده، محاکمهشون میکنه، توبیخشون میکنه، اشکال ازشون میگیره که چرا شما مثلا به واژه هلیکوپتر نمیگویید چرخبال؟ چرا به واژه ژئوپلیتیک نمیگویید جغراسیاسی؟ و از این دست کلمات. خیلی از این کلمات مربوط به عالم خلقه. عالم خلق مبدع اون کلمه معمولا مکتشف اون کلمه هستش. اسم بسیاری از سیارات، اسم بسیاری از داروها، اسم بسیاری از مواد جدید، به افتخار کاشف اون اسم اون شخص رو میذاره. اصلا ما دعوای اون نداریم. ما در عالم خلق آنچه را که همه دنیا پذیرفتند و جواب پس داده و ما امتحانش داریم میکنیم، داره جواب میده، ما اونو قبول میکنیم. ما انرژی و توانمون رو باید بیاریم در عالم جهل. ما باید بین حق و باطل دعوا را بندازیم، حوزه های این حوزه را از هم تفکیک بکنیم، نفاق رو مشخص بکنیم، نفاق سیاسی رو مشخص کنیم، نفاق اقتصادی رو مشخص بکنیم، نفاق اجتماعی رو مشخص بکنیم، نفاق فرهنگی رو مشخص بکنیم، نفاق در سطح استراتژیک رو مشخص کنیم، نفاق در سطح ایدئولوژیک رو مشخص کنیم، نفاق در سطح تاکتیکی رو مشخص کنیم. همه اینها کاره، همه اینها در حوزه عالم جهل دسته‌بندی میشه. این که بگردید شما در چند تا کلمه مشخص عالم خلق رو بگیرید و مدام با چکش بزنید در مسئولان حکومت اسلامی، خودتون رو وجدان عمومی جامعه معرفی بکنید، نه خیر، این غلط، ما محکومش میکنیم. بار هم به 162 تماس گرفتم و این نکته رو گفتم بهشون. خب ان الدین عند الله الاسلام، همانا دین در نزد خدا اسلام است. یک شابلون فهم بسیار مهم در عالم جهل. شما تلاش 124,000 نبی، 5 پیامبر اولوالعزم، نوح، ابراهیم، موسی، عیسی، محمد، 14 معصوم، 5 تن آل عبا، همه این تلاش ها، همه تلاش مصلحان بشری، 63 زعیم شیعه و این همه شهید، این همه آدم صالح که در طول تاریخ اومدن، همه اینها دعواشون در عالم جهل بود. اون وقت دانشگاه‌های غربی تولید علم در جهان رو مدل کردند، فهرست کردند و برای علم تاریخ سازی کردند، اسامی شخصیت‌های مورد نظر خودشون رو نوشتند، همه رو به اسم خودشون تموم کردند، مخصوصا در علوم انسانی، و تحریف کردن علم رو. قبول نداریم اون رو. برای خودشون گفتند. در عالم جهل آنچه که از جغرافیای توحیدی بروز پیدا کرد و حقانیتش ثابت شد مورد نظر ماست و مورد تایید ماست. در غیر این صورت باطل است و کنارش میگذاریم. با کسی هم شوخی نداریم. حوزه مهم جبر و اختیار، حوزه مهم تصمیم سازی، همه ایسم‌های غربی، از فاشیسم، نازیسم، کپیتالیسم، لیبرالیسم، کمونیسم و بقیه ایسم‌ها،
همه اینها اتفاقاتی است که در عالم جهل اتفاق افتاده و ما با تک تک این اسمها سر جنگ داریم. در حوزه منطق حد وسط ارسطویی که مشخصا در حوزه عالم خلق است و مفصل به اون خواهیم پرداخت، این رو حوزویای ما برداشتن از عالم خلق آوردن در عالم جهل و ازش قاعده استخراج میکنند. قاعده پایی اونها شده. برای ارسطو در حد پیامبر ارزش قائلم. غلطه. میخواد آیت الله باشه، میخواد حجت الاسلام دکتر فلان ابن فلان باشه. غلطه. حد وسط ارسطویی کاربردش در عالم جهل غلطه. شما نمیتوانید بین حق و باطل حد وسطی تعریف بکنید. آقای مسواک گفتند راه رفتن بین حق و باطل نفاق است. بهترین تعریفی که از نفاق ارائه شده تا به امروز همینه. پس همه دروس حوزه که مبتنی بر درس‌های ارسطو هست 70-80% رو شامل میشه. همه اینها باطل میشه و باید دور ریخته بشه. بله، همین حوزه علمیه رو میگم. حالا دیگه دانشگاه که دیگه سر جای خودش داره. کل علوم انسانی دانشگاه رو باید شخم زد. اهمیت عالم جهل و دعواها و جنگ‌های سنگینی که در این حوزه داره اتفاق میفته و باید اتفاق بیفته از این بابته. ما با عالم خلق مجدد تکرار میکنم دعوا نداریم. آن چیز که درستی ثابت شده ما استفاده میکنیم. آن کسی که اونو کشف کرده دستش درد نکنه، احترام میگذاریم بهش. اما جهت استفاده از اون وسیله که در عالم جهل مشخص میشه با اون سر جنگ داریم. با هر کس که غیر از جهت خدایی، غیر از جهت حق، غیر از جهت خیر بخواد از اون وسیله استفاده بکنه ما باش دشمنی میکنیم، باش دشمنیم، همونطور که او با ما دشمن است و عدو مبین ماست. قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دینی. آخرش به این نکته میرسیم اگر نتونستیم اونها رو اصلاح کنیم، اگر نتونستیم سر خط بیاریمشون، اگر حق برای اونها مشخص نشد یا اینکه خودشون رو به خواب زدن و نخواستن که بیدار بشند، لکم دینکم ولی دینی. راه خودشون رو برن، ما هم راه خودمون رو میریم. ما از موضع حق کوتاه نمیاییم. این جبهه سنگین در عالم جبر رو باید بشناسیم، مرزهاش رو از عالم خلق تفکیک کنیم، پیاده نظاممون رو در این جبهه سازماندهی بکنیم و حفظ و حراست بکنیم. حفظ و حراست از قرآن به این نیست که هر یک نفر اون رو آتش زد بریزیم در خیابون و اعتراض کنیم. نه خیر، تک تک آیات قرآن و بلکه تک تک کلمات کلیدی قرآن نیاز به یک ستاد سنگین دفاعی داره. همچون ستادهای نیروهای مسلح باید برای اون ستاد تعریف کرد. کار سنگینیه. این وظیفه بر قوم وسط نهاده شده، بر ما نهاده شده، بر ساکنان جغرافیای توحیدی نهاده شده. ما بر شرق و غرب عالم شاهدیم. روز قیامت خداوند به تک تک اونها میگه این قوم مگه به شما نگفتند که حق کدام است و باطل کدام است؟ پس ما این شابلون فهمی که آقای حافظ دست ما داده رو معتبر نمیدونیم. جنگ 72 ملت همه را عذر بنه چون ندیدن حقیقت ره افسانه زدن برای یه دوره‌ای بود. الان گروهی پیدا شدند حقیقت رو مشخص کردند. عذری پذیرفته نیست. همه ساکنان شرق و غرب منطقه جغرافیای توحیدی با این حقیقت آشنا شدند، دارن میبینند این حقیقت رو. اگر همچنان بر کفر خودشون، بر اون رویه باطل خودشون اصرار و پافشاری داشته باشند، عذرشون پذیرفته نیست. عالم جهل اینقدر پیچیدگی و شلوغ پلوغی داره.
اگر شما به ثقلین تمسک نجویید حتما گیج میشید، منگ میشید. اول انقلاب جزو هیئت تصفیه دانشگاه‌ها میشید و امروز یکی از ائمه ضلالت جامعه میشید. در یک دوری مفتخر به لباس روحانیت بودید و امروز لباس روحانیت رو از تنتون در میارید و ضد دین و ضد اسلام صحبت میکنید. عالم جهل عالم تعیین سرنوشت هاست. حوزه بسیار بسیار مهمیه. چینی ها، هندی ها، آفریقایی ها خیلی کوچکتر از این هستند که بتوانند در عالم جهل علم تولید کنند. در تعریفی که از اونها در نظام اشتغال جهانی شده، اینها همچون سلولهای ماهیچه باید کار کنند، انرژی مصرف کنند و خدمات بدند به جامعه اروپا و آمریکا. اونها رو در علوم کامپیوتری، علوم تکنیکی، تکنولوژی، کارهای خورده‌ریز عالم خلق مشغولشون کردند. مباحث سنگین عالم جهل فقط 2 تا حوزه سنگین داره، یکی حوزه ایران، یکی حوزه اسرائیل. اکثر دانشمندان علوم غربی یهودی بودند و تنها کسانی که توانستند روی نظر اونها نظری رو اعلام بکنند مسلمانان بودند. سرنوشت جهان به جنگ بین حق و باطل، به نیروهای بین حق و باطل بستگی داره. نظریه پردازان جبهه حق هر چقدرم که کم هستند، اما مطلبشون رو تولید کردند، زحمت خودشون رو کشیدند، دست ما پره. از اون طرف تعداد بسیار زیادی جوان داریم که آماده شهادتند، در رده‌های مختلف مدیریتی آماده خدمتگزاری هستند در جبهه انقلاب، اما این وسط نظام سازا هستند که هنوز با خودشون یه قل و قل دارن بازی میکنند. تکلیف خودشون رو نمیدونن چیه، اهمیت کار خودشون رو نمیدونن چیه. آینده جهان توسط ما نظامسازهای جبهه حق باید تعیین بشه. نقشه خدا و هندسه الهی رو ماها متولی طراحیش هستیم. طراحی رو مسامحتاً در نظر بگیرید. مثل عالم خلق که همه مخلوقات رو خداوند خودش خلق میکنه و به خودش میرسه، نقشه خدا و هندسه الهی هم طرح‌ها و تقدیرات خودش هست. ولننصرن الله من ینصره. مایی که قصد داریم یک قدمی در این مسیر برداریم، قصد داریم نصرت کنیم خداوند رو و دین خدا رو در این کارزار، خداوند نصرت خودش رو میرسونه. اگر ما جای اشتباه بکنیم مطمئن باشید خداوند سیگنال اصلاحی خودش رو برای ما میفرسته. خداوند به نیت ما نگاه میکنه. تا وقتی که ما نیتمون رو خالص نگه داشتیم، مخلصان له الدین، حمایت خداوند رو بهش یقین 100% داشته باشید. اون وقتی که منیت قاطی شد و نفس ما میخواست فاسد بشه، خدا عهد اخوت با هیچ کس نبسته. بلا فاصله زبدر رو میزنه، با یه پس کله‌ای آبروی طرف رو میبره و سقوطش میده و این سقوط سنگین‌تر از هر سقوط دیگری است. نتیجه گیری بکنم این جلسه رو، خداوند جائل است همه گزاره‌های ستون حق خداوند تعیین کرده است و آنچه غیر از آن تعریف شده است جعلیات ابلیس و نوع شیاطین انسی است و ما انسان‌ها بین این دو مخیریم که یکیش رو انتخاب کنیم، یکیش رو بهش کافر بشیم و این دوتا حتما باید همزمان اتفاق بیفته. کافر شدن به گزاره‌های ستون جهل و باطل و مؤمن شدن به گزاره‌های حق و خداوند و عقل. خدایا روز قیامت قرآنت از ما شکایت می کند که چرا
کلماتش را در غیر جای خودش به کار بردیم. خدایا از این شکایت به چه کسی غیر تو پناه ببریم؟ خدایا نعمت شکرگزاری را از ما نگیر. در امان خدا.